بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة علی اهلها. محصلای عزیز و گرامی، هم از خواهر و برادر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با هم شروع میکنیم به یکی از درسهای دیگری مضمون قرآن و علوم معاصر. درسی که امروز ما شما میخوانیم درسی هفتم هست و محتویات این درس قرار ذیل هست: انواع اعجاز قرآن. در درس گذشته ما شما در مورد معجزه، تعریف معجزه، انواع معجزه و همچنان تفاوت معجزه پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم با سایر پیامبرها نکاتی را تذکر دادیم. امیدوار هستم که درسی گذشته را، یعنی درس ششم را به خوبی تعقیب کرده باشین. در این درس ما شما روی انواع اعجاز قرآن میچرخیم. اصل موضوع درس ما شما قرآن و علوم معاصر هست، یعنی نشان دادن رابطه و علاقه قرآن با علوم معاصر، اشارات قرآن به حقایق علمی که این اشارات و بیاناتی که در قرآن کریم در مورد علوم معاصر شده یک نوع اعجاز قرآن است، معجزه بودن قرآن را نشان میده. به همین خاطر است که ما این موضوعات را در ذیل اعجاز قرآن میخوانیم. و قبل از اینکه ما شما بریم روی اصل هدف که نشان دادن اعجاز علمی و ساینسی قرآن است، انواع دیگر اعجاز قرآن را باید به شکل مختصر و فشرده بدانیم. در مجموع اعجاز قرآن به 4 بخش بزرگ تقسیم میشه: اعجاز غیبی قرآن، اعجاز تشریعی و قانونی قرآن، اعجاز لغوی، بیانی و بلاغی قرآن، و 4م اعجاز علمی و ساینسی قرآن. اول میریم روی اعجاز غیبی. منظور از اعجاز غیبی چیست؟ مفهوم اعجاز را ما شما فهمیدیم. غیب یا غیبی، اعجازی که مربوط به غیب، به چیزی که دیده نمیشه. غیب در زبان عربی به هر چیزی گفته میشه که دور از چشم دید باشه، به چشم دیده شود. و مراد از اعجاز غیبی قرآن کریم چی هست؟ عبارت از او حوادث و واقعاتی هست که پیامبر اسلام صلی الله علیه وسلم در جریانی ای واقعی نبوده خودش، ولی در قرآن کریم به این واقعی تاریخی، به این حوادث اشاره شده، از این رویدادها تذکر رفتن. و این چرا اعجاز هست؟ اعجاز بودنی این مسئله ای هست که زمانی که پیامبر اسلام صلی الله علیه وسلم که خودش یک شخصی بی‌سواد بود، از رویدادها و حوادث تاریخی در گذشته، حال و آینده خبر میده، این خودش نشان میده که این قرآن از جانب الله هست، نه از جانب بشر. چرا اگر محمد خودش این قرآن را میساخت، از این واقعی، از این حوادثی که در گذشته، حال و آینده رخ داده بود، خودش خود مطالعه نداشت که از یک کتاب دیگری این را به دست آورده باشه. پس علم این واقعه را از کجا آورد؟ این نشان میده که قرآن کریم کتاب الله هست، نه کتاب خود محمد. چون پیامبر اسلام صلی الله علیه وسلم برای ازی که نشان بوده که این واقعه شده کدام مصدر و منبعی نداشت و استادی رم نداشت که براش تعلیم بوده، بنا نشان میده که این قرآن از جانب الله هست.
این اعجاز غیبی گفته میشه. اعجاز غیبی رو ما شما میتونیم به 3 بخش تقسیم بکنیم. اول غیبیات ماضی، به این معنا که در قرآن کریم بعضی واقعیت ها، بعضی حوادث و رویدادها از امتهای پیشین، پیامبرها، دعوتگرها و سایر انسانهای مصلح و مفسد ذکر شده. مثلا قصه حضرت آدم، نوح، موسی، حضرت سلیمان، عیسی، یا داستانهای قارون و فرعون و هامان و غیره، اصحاب کهف، ذوالقرنین. این واقعات در قرآن کریم هستند. این واقعات در گذشته رخ داده. حالا محمد که یک شخص بی‌سواد بود، مطالعه هم نداشت، استاد هم نداشت، این جریان و به اصطلاح تفصیل این داستانها را از کجا آورد؟ پس معلوم میشه که محمد این داستانها را نه از نزد خود بلکه از وحی به دست آورده. پس این میشه اعجاز غیبی. یعنی قرآن معجزه هست. چه نوع معجزه هست؟ معجزه بودنش به خاطر از این هست که از واقعات گذشته ذکر کرده، در حالی که محمد در زمان خود یا در محیطی که محمد زندگی میکرد از این واقعات ها، از این رویدادها هیچ آگاهی نداشتند. به همین خاطر شما در این آیت ببینید الله متعال خطاب با پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم میگه، بعد از نقل بعضی حوادث تاریخی و داستانهای پیامبرها و غیره، میگه تلک من انباء الغیب نوحیها الیک. این داستانی که ما برای تو نقل کردم از اخبار غیب هستند. نوحیها الیک، ما برای تو ایره وحی میکنیم. ما کنت تعلمها انت ولا قومک من قبل، نبودی که تو میدانستی و اطلاع میداشتی از این جریان ها، نه تو و نه قومت پیش از این. فاصبر ان العاقبة للمتقین، پس تو صبر بکن که سرانجام نیک از آن متقیان هست. ببینید بعد از بسیاری حوادث تاریخی در قرآن کریم الله متعال خطاب با پیامبر میگه. در بعض جا میگه ما کنت لدیهم اذ یلقون اقلامهم، در داستان زکریا علیه السلام با مریم میگه تو در نزد از اونا نبودی. پس نقل واقعه به شکل مستقیم و درست دقیق نشان میده که این کتاب از نزد خداوند است و این معجزه است. دوم غیبیات حال. غیبیات حال به این معنی که در قرآن کریم از حوادث تذکر رفته که در زمان خود پیامبر صلی الله علیه و سلم رخ داده، در زمان خود پیامبر. اما یک انسان عادی از این حوادث اطلاع پیدا نمیکرد، ولی پیامبر از این حوادث، از این جریانایی که در ماحولش رخ میداد گاهی خبر میشد. به طور مثال زمانی که پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم در سال 10 هجری همراه اصحاب کرام به غزوه تبوک رفتن به سوی شام به خاطر جهاد، یک تعداد منافقین در مدینه تصمیم گرفتند که پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم را به قتل برسانند. آنها به خاطر به اصطلاح فریب کردن پیامبر یک مسجد جور کردن و در مسجد، در محراب مسجد که جای امام به اصطلاح استاد میشد، یک چاهی را کندن و در بالای از او یک سرپوش بسیار نازک قرار دادن و هدفشان این بود وقتی که پیامبر از تبوک برگشت ما پیامبر را دعوت میکنیم تا به طور تبرک در این مسجد نماز بگذاره. زمانی که پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم از تبوک برگشت به دعوت منافقین میخواست به این مسجد بروه، حضرت جبرائیل علیه السلام از جانب خداوند آمد و پیامبر را از این قضیه آگاه کرد و این آیت نازل شد که والذین اتخذوا مسجدا ضرارا و کفرا و تفریقا بین المؤمنین و ارصادا لمن حارب الله و رسوله من قبل
این آیت نازل شد و پیامبر اسلام صلی الله علیه وسلم از هدف شومی از اینها آگاه شد. ببینین این خودش نشان میده که قرآن معجزه هست و پیامبر صلی الله علیه وسلم با وجودی که نه مثلا دستگاه جاسوسی در او زمان داشت، نه کدام آله و کدام تکنولوژی دیگری داشت که از این کار خبر شود، ولی خداوند پیامبر اسلام صلی الله علیه وسلم از این حالت خبر کرد. این خودش نشان میده که پیامبر نه از نزد خود بلکه از جانب خداوند به طریق وحی از بسیاری قضایا آگاه می شد. همچنین مثال دیگری هم در احادیث می آید که یک تعداد از یهودیان می خواستند پیامبر اسلام صلی الله علیه وسلم را به قتل برسانند. پیامبر اسلام را دعوت کردند به نزد خود و می خواستند که بالای پیامبر از بالای یک تعمیر سنگی را باندازند، ولی پیامبر صلی الله علیه وسلم از اوجا خود را کشید و آمد و با آگاهی خداوند. این معجزات غیبی هست، اعجازی هست که مثل از غیب به پیامبر اسلام صلی الله علیه وسلم آگاهی داده شده. و هم نوع دیگری از اعجاز غیبی، اعجاز مثل غیبیات زمان آینده هست. یعنی در قرآن کریم نه تنها از غیبیات گذشته و حال، بلکه از غیبیاتی که در زمان بعد رخ میده از این هم تذکر داده شده. غیبیات آینده، زمان آینده در قرآن کریم شامل بعضی پیشگویی هایی میشه که در میان مردم رخ میده و همچنان شامل حقایق علمی میشه که در اون زمان انسان ها توان درک و فهمش نداشتن و حتی آگاهی از قیامت که در آینده رخ میده. این هم شامل غیبیات زمان آینده هست. در قرآن کریم ما و شما بسیاری از آیات را میخوانیم، سوره های را میخوانیم که از آینده بحث میکنه. این انسان ها را از آینده خبر میده که در آینده جهان خراب میشه، در آینده به اصطلاح آفتاب نورش از هم میپاشه، آسمان پاره و شکافته میشه، زمین به یک زمین دیگری تبدیل میشه. این واقعیت های زیادی هست که در آینده رخ میده و در قرآن کریم از این تذکر رفته. و همچنان از بعضی واقعیت هایی که در زمان آینده رخ میده در میان مردم از این هم قرآن کریم خبر داده. به طور مثال ما شما میتونیم این داستانی شکستی روم و فارس در مقابل یکدیگر مثال بدیم. این داستان ده ببینین در زمانی که پیامبر اسلام صلی الله علیه وسلم در سالهای 610 الی 615 مصروف دعوت و تبلیغ بود در مکه، دعوت پیامبر اسلام علنی شده بود و مقابله و تنش میان پیامبر اسلام و مردم مکه عام به اسلام مشهور شده بود. یک واقعی رخ داد. این واقعه چی بود؟ شکست روم در مقابل ایرانی ها. ایرانی ها بالای رومی ها غالب شدند و مرکزی از اینها را در روم تصرف کردند. این واقعه سبب شد که مردم مکه قریش به مسلمان ها یک نوع ننگی را وارد کنند و بگن که ببینین شما هم موحد و یکتاپرست هستین و رومی ها که در وقت مسیحی بودن اونا هم به اصطلاح یعنی خود را پیرو دین آسمانی می دانستن. ببینین ایرانی ها بالای از اونا غالب شدن و شما هم مانندی از او هستین و نمیتونین که در دنیا غالب باشین. اما ببینین در قرآن کریم این سوره نازل شد، سوره روم. الف لام میم غلبت الروم فی ادنی الارض و هم من بعد غلبهم سیغلبون. مغلوب شد روم در ادنی الارض، در پایین ترین نقطه زمین که در حوالی فلسطین هست، و هم من بعد غلبهم سیغلبون. یا ببینین قرآن کریم چی میگه؟ همون سالی که رومی ها مغلوب شدن
قرآن کریم میگه و اونها بعد از غالب شدن ایرانی ها سیغلیبون، بزودی غالب میشوند. اینها بالای ایرانی ها غالب میشوند. چی وقت؟ فی بضع سنین، در چند سال. در زبان عربی کلمه بضع از 3 تا 9 اطلاق میشه. اینی در میانی از 3 تا 9 سال پس دوباره رومی ها بالای ایرانی ها غالب میشوند. لله الامر من قبل و من بعد، برای الله هست امر و تمام امور پیش از او و بعد از او مزی و یومئذین، و در آن روز یفرح المؤمنون، مؤمنا خوشحال میشوند. چرا؟ به اصطلاح کسایی که با آنها شبیه هستند در پیروی از دین آسمانی خوشحال میشوند. بنصر الله، و نصرت الله ینصر من یشاء و هو العزیز الرحیم. ببینین در اینجا این ادبیات قرآن را شما متوجه باشین، به شکل این اطمینان خاطر که هیچ شک و شبهه دیگر راه نمیده در اخبار خود. میگه سیغلبون، به زودی غالب میشن. در چند سال؟ حالا یک انسان میتونه اینقدر اطمینان داشته باشه از آینده که اطمینان بده که حتما اینا غالب میشن؟ این از آینده اینقدر پیشگویی دقیق بکنه؟ پس این معلوم میشه که قرآن معجزه هست. یعنی این کتاب یک انسان نیست، یک قدر دقیق پیشگویی کرده بود. طبیعتا این سوره در وقتی نازل شده بود که مسلمان ها خودشان از ترس و از اشکنجه و آزار مکه به طرف حبشه رفته بودن که اونا مردم حبشه، پادشاه حبشه هم در زمان پیرو دینی مسیحیت بود. بعدها ببینین یکی از مورخین انگلیس میگه که 7 یا 8 سال بعد از پیشگویی اوضاع قسمی بود که هیچ کس تصور نمیکرد که رومی ها بالای ایرانی ها به اصطلاح پیروز شوند. حتی کسی گمان نمیکرد که روم در مقابل به اصطلاح ایران دیگه زنده بمانه. در این حالت این آیت ها نازل شده بود. ولی قضیه قسمی شد که ببینین صحابه کرام به حدی ایمان داشتن به پیشگویی قرآن که ابوبکر صدیق رضی الله عنه به همراه یکی از سردارای قبیله قریش شرط بست که در جریان چند سال، اینها 3 سال گفته بودن، چرا از کلمه بیز همون 3 سال فهمیده بودن که دوباره پس رومی ها بالای ایرانی ها غالب می شوند. اما بعداً این زمانی که پیامبر اسلام در سال 622 یعنی تقریباً 8 سال بعد یا 7 سال بعد به طرف مدینه هجرت میکرد، در می وقت هرقل که مثل پادشاه روم بود بالای اردوی ایران از 4 طرف حمله کرد و در سال 623 از ارمنیه جنگ خود شروع کرد. در ظرف 1 سال این آذربایجان گرفت و بالاخره از تمام جاهایی که ایرانی ها تصرف کرده بودن از پیش رومی ها، پس این منطقه را تصفیه کردن و دوباره غالب شدن. یعنی در مدت کمتر از 9 سال پیشگویی قرآن کریم به طور بسیار دقیق به وقوع پیوست و ابوبکر صدیق رضی الله عنه که به همراه ابی بن خلف شرط گذاشته بود، شرط خدا به امر پیامبر اسلام پس از پیش از او گرفت. خب ببینید اینجا این اعجاز غیبی قرآن کریم است. از آینده قسمی پیشگویی کرد، قسمی دقیق پیشگویی کرد و به همین شکل همی واقع رخ داد. پس معلوم میشه تمام چیزهایی که قرآن کریم از آینده پیش بینی کرده اینا هم روزی به وقوع میپیونده. این هست اعجاز غیبی قرآن کریم. حالا میم روی اعجاز تشریعی قرآن کریم. تشریع از کلمه شرع گرفته شده و اعجاز تشریعی، مفهوم اعجاز تشریعی است که قرآن کریم هر چی را که برای بشریت به اصطلاح به عنوان یک برنامه زندگی آورده، این به طور کامل، شامل و معتدل هست.
که هر انسانی که عاقل باشه بعد از تدبر و تفکر داری به این نتیجه میرسه که تمامی برنامه‌ای که قرآن برای زندگی یک انسان وضع کرده کامل، شامل و معتدل است و هیچ نقص و کمی و کاستی داری نیست. معجزه بودنی قرآن، شریعت، تشریع و قانون قرآن در چی هست؟ ببینین انسان‌ها در زندگی خود برای خود قانون می‌سازند، ولی قوانین وضعی که انسان‌ها برای خود می‌سازند توسط نه یک انسان بلکه یک مجموعه نوشته میشه، ولی قوانین مدت محدودی را سپری میکنه که بالاخره باز در تعدیلاتی میآید. چند سال بعد پس قانونسازا مجبور به این میشن که در قوانین خود تعدیل بیارن، چرا بعضی کمی ها و کاستی هایی را در او میبینن. اما قرآن کریم برنامه ای را برای زندگی انسان در تمام بخشها، در بخش عقیده، در بخش فکر و جهانبینی، در بخش عبادت، در بخش فرهنگ چیزهایی را آورده که از لحاظ عقل و فکر کامل و شامل و معتدل هست و تا هنوز هیچ دانشمندی، هیچ قانوندانی نقص و کمی و کاستی را در شریعت قرآن پیدا نکرده. پس این نشان میده که شریعت قرآن شریعت معجزه آمیز هست. این شریعت نه نزد یک انسانی به اصطلاح که محمد صلی الله علیه وسلم است و یک شخصی یتیم تربیت شده و بی‌سواد بود امکان نداره که همچون انسان یک شریعتی را بسازه که هیچ نقص و کمی دری وجود نداشته باشه و شامل تمامی بخشای زندگی انسان باشه. ببینید در ادامه ما و شما ویژگی های تشریع و شریعت قرآنی را میخوانیم. آیا یک انسان میتونه که شریعتی را بسازه، قانونی را برای زندگی بسازه که این تو ویژگی ها داشته باشه؟ نه. به همون خاطر است که برخی دانشمندان مانند شهید عبدالقادر عوده کتابی را نوشته کرده به نام التشریع الجنایی فی الاسلام مقارنه بالقانون الوضعی و غیره. کتابای زیادی در این مورد هست، مقایسه شده، مقارنه شده شریعت قرآن با سایر شریعت ها و ویژگی های شریعت اسلامی، شریعت قرآنی با دیگه شرایع بیان شده در این کتاب ها. مهمترین ویژگی های تشریع قرآنی چی هست؟ اول شمولیت است. به این معنی که نظامی را که قرآن کریم برای زندگی وضع کرده نظامی هست که شامل تمام ابعاد زندگی میشه، هیچ بعد زندگی انسان از او خارج نیست. پس آیا یک انسان میتونه همچون یک شریعتی را تأسیس بکنه؟ در شمولیت باز این موارد ما شما ببینید چه رقم نظام تشریع قرآنی نظام شامل هست. در این اصلاح عقاید و جهانبینی هست که شامل مبدأ و معاد، خالق، مخلوق، رسالت، کائنات تمام موارد میشن. همچنین دو اصلاح عبادت در این هست که عبادت انسان اصلاح میکنه. اصلاح اخلاق در این هست که در قرآن کریم ما تمام فضایل اخلاقی را بدون افراط و تفرید و به شکل معتدلانه و وسطیت میبینیم. و همچنان در این اصلاح جامعه هست که از اتحاد انسان ها، این بردن تعصب، محو اختلافات و چیزهایی که باعث جدایی انسان ها میشه در این هست و در این تمام انسان ها را زاده یک پدر میدانه که تمامش از یک جنس پیدا شده و شرافت و عزت و کرامت انسان را به اساس تقوا میدانه و برتری قبیلوی و زبانی و سمتی را از بین میبره. و همچنان در این اصلاح سیاست و ارتباطات جهانی هست. در این ما عدالت، وفا به عهد، رحمت و محبت و همدردی،
اجتناب از ظلم و غدر و عدل‌شکنی، دروغ، خیانت، رشوت، سود، سیاست غلط، اینا را میبینیم. در این اصلاح نظام مالی هست، اقتصاد هست و راههایی بر انسان نشان میده قرآن. این شریعت که انسان از داشتن مال نجات میده و مال بر انسان ارزش میده. قسمی که میگه لا تؤتوا السفهاء اموالکم، برای انسان های بی عقل و ابله مال خود نتین. روش مصرف نمودن مال برای ما نشان میده. و همچنان در این شریعت ارتباطات و معاملات اجتماعی هست که ما چگونه در خانواده خود، در جامعه خود، در تعلیم و اقتصاد، در جنگ و صلح، تمام موارد در این هست. آیا این موارد، این ویژگی هایی که ما در شریعت قرآنی میبینیم، آیا این میتواند تصادفی باشه و این ساخته یک انسان عادی باشه؟ نه خیر. پس این نشان میده که واقعا قرآن کریم تألیف یک انسان نه، بلکه این وحی هست که از جانب آفریدگار و خالق تمام هستی نازل شده.